سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب پارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای حکایت هفتم از گلستان سعدی. خب رسیدیم به قسمت هفتم. اگر 6 قسمت قبلی یعنی 6 حکایت قبلی رو تماشا نفرمودید حتما تماشا بکنید. لینک پلیلیستش رو این بالا میزنم، سر بزنید، غرق لذت خواهید شد. از این جهت که هر کدوم از این حکایات در عین اینکه کوتاهن بسیار عمیقن و شاید مثال بارز کمگوی و گزیدگویی چون در سعدی باشه. از این جهت که او تعارفات مرسوم رو کنار میذاره و حکایاتش رو خیلی کوتاه و مختصر و مینیمال فشرده تحویل شما میده، اما بسیار مفاهیم عمیقی رو مطرح میکنه و گهگداری مثالهایی برای شما میزنه که شما رو شوکه بکنه، به این جهت که میخواد توی خاطرتون بمونه و در زندگی روزمره ازش استفاده بکنید. بریم این حکایت رو با هم بخونیم. در حکایت هفتم از گلستان سعدی میگه پادشاهی با غلامی عجمی در کشتی نشست و غلام هرگز دریا ندیده بود و مهنت کشتی نیازموده. میگه پادشاهی غلام عجمی داشت. عجم رو بارها عرض کردم یعنی غیر عرب، به ایرانی ها میگفتن. حالا از چه جهت این استفاده کرده خودش جای بحثه. میگه پادشاهی یه غلامی داشت، غلام عجمی داشت، توی کشتی رفت نشست و این غلامی که همراه خودش آورده بود تو کشتی تا حالا دریا ندیده بود، حالا تو دریا نرفته بود. حالا فرض بکنید نشسته تو کشتی و رفته شناور در دریا و مهنت کشتی نیازموده. مهنت به معنای رنج و مشقت هست. میگه تا حالا داخل کشتی نشسته بود، با این شرایط خون نگرفته بود، نمیدونست ممکنه چه رنج‌ها و مشقت‌هایی داشته باشه. این حرکت وضعیشو تا حالا تجربه نکرده بود. علی حال گریه و زاری در نهاد و لرزه بر اندامش افتاد. در نهادن یعنی شروع کردن. عذرخواهی میکنم، بازم من بارها عرض کردم اگه هر کلامی رو من یک بار هم به فارسی روان عرض میکنم خدمتتون، به خاطر اینکه داره زیرنویس میشه، مترجم باید بتونه زیرنویسش کنه. من عذرخواهی میکنم. گریه و زاری رو شروع کرد و لرزه بر اندامش افتاد. این ترسیده بود از این شرایط، مثل بیت داشت یه گوشه به خودش میلرزید. چندان که ملاطفت کردن دارام نمی گرفت و ملک را عیش از اون منقض شد. ملاطفت کردن به معنای محبت کردن و مهر ورزیدن هست و عیش هم که یعنی سرخوشی، خوشی و خرمی. منقض شدن هم به معنای تیره و تار شدن هست. ببینید در ابتدای حکایت سعدی گفت این غلام عجم بود، یعنی عرب نبود. دلیل تأکیدی که داشت بگه غلام کجایی بود و به چه زبانی صحبت میکرد اینه که احتمالاً پادشاه عرب بوده. بنابراین اینها نمیتونستن با هم دیالوگ برقرار کنن و صحبت بکنن و احتمالاً همراهان پادشاه هم عرب بودن، بنابراین نمیتونستن با این صحبت بکنن، بگن و بهش بفهمونن که خبری نیست، این اتفاقی قرار نیست بیفته، هممون توشیم دیگه، کشتی چیز خاصی نیست. بنابراین ملاطفت کردن، شروع کردن بهش محبت کردن، یه دست نوازشی بالای سرش کشیدن که بگن با ما هم خودمون تو همین کشتیم، اتفاقی نمیفته، هر روز داریم تردد میکنیم. اینم زبون اینا رو نمیفهمید، آرام نمیگرفت، همینجوری گریه و زاری میکرد، مثل بیدم به خودش میلرزید و ملک رو عیش از اون منقض شد و خوشی و سرخوشی رو از پادشاه گرفت. شرایط رو برای پادشاه تیره و تار کرده بود دیگه. پادشاه داشت عصبانی میشد. چاره ندانستن دیگه، نمیدونستن باید باش چی کار بکنن. حکیمی در آن کشتی بود، ملک را گفت اگر فرمایی من او را خاموش کنم. یه حکیم عالم و فرزانه‌ای داخل اون کشتی همراه اینا بود. رضای پادشاه و این شرایط نگاه کردید، پادشاه هم داره میریزه اعصابش به هم، رفت بهش گفتش که اگه شما دستور بدید، اگه به بنده اجازه بدید اینو خاموشش کنم. منظورش نبود که دکمه‌شو بزنم خاموش کنم. این خاموش کردن کنایه از به آرامش رسوندن، یعنی اینو آرومش بکنم، این کاری بکنم از این شرایط رها بشه. گفت غایت لطف باشه. پادشاه هم بهش گفت دست درد نکن، نهایت لطفی که من میتونی بکنی که الان یه کاری برای این بکنی اعصاب منو به هم نریزه. بفرمود تا غلام را به دریا انداختند. یه لحظه دستور داد به خدمه‌هاشن پادشاه که اینو بگیرن بندازنش تو دریا. چه حکیم بی‌عصابی بوده، با آرامش بیشتری نمیتونست برخورد بکنه. چیز کنین بک‌گراند آبی کن، این تاثیرپذیرتر باشه دیگه. غلام افتاده تو آب. باری چند قوطه خورد. قوطه خوردن یعنی فرو رفتن توی آب، این غلط خوردن توی آب. دستور داد اول بندازنش تو آب، این حکیم بی‌عصاب قصه، بعدم وایساد بالا سرش حسابی قشنگ آب بخوره. مویش را گرفتند و سوی کشتی آوردند. از مو دیدن داره تقلا میکنه، موهاشو گرفتن، زلفش رو گرفتن، کشیدنش سمت کشتی. دست در ختام کشتی زد. ختام یعنی مهار. دید کجای کشتی جایی که امنه بتونه دستش رو بگیره، دستش رو گرفت به کشتی.
بالاخره دیگه برآمده بود، بیرون اومده بود. چون برآمد به گوشه‌ای بنشست و آرام یافت. بلافاصله بعد اینکه اومد بیرون نشست داخل کشتی، رفت یه گوشه نشست آرام، دیگه هیچی نمیگفت. بدبخت بیچاره. ملک را پسندیده آمد و گفت در این چه حکمت بود؟ پادشاه خوشش اومد. به حکیم نگاه کرد، گفت این چی بود؟ حکمت این کارت چی بود؟ چی تو سرت بود؟ اینو گرفتی انداختش تو آب، درش آوردی، دیگه هیچی نمیگه، سر ما رو داشت میبرد، الان چرا ساکت شده؟ گفت اول مهنت غرق شدن نچشیده بود و قدر سلامت کشتی نمیدانست. همچنین قدر عافیت کسی داند که به مصیبتی گرفتار آید. حکیم برگشت به پادشاه، گفت این از اونجایی که تا حالا طعم غرق شدن رو نچشیده بود، یعنی خطرش رو حس نکرده بود، مهنتش و رنجش رو تحمل نکرده بود، قدر این که الان توی یک جای امن نشسته و این کشتی سلامته رو نمیدونست. این حالیش نبود که شرایطش چقدر میتونه خوب باشه و شرایط ممکن از این چیزی که داره ببینه بسیار وخیم‌تر شه. همچنین قدر عافیت کسی داند که به مصیبتی گرفتار آید. عافیت یعنی سلامتی، دور بودن از بلا. میگه کسی قدر سلامتی رو میدونه که به مصیبت قبلش گرفتار شده باشه. در غیر این صورت کسی اصلا متوجه این نعمت سلامتی که داره نمیشه، مگه اینکه به یک مصیبتی گرفتار بشه، یکی نجاتش بده، بفهمه چی داشت. معمولا هممون همین گونه هستیم، چیزی که داریم رو قدرش رو نمیدونیم. 3 بیت جذاب رو اینجا ارائه میکنه سعدی. میگه ای سیر تو را نان جوین خوش ننماید، معشوق من است آن که به نزدیک تو زشت است. حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف، از دوزخیان پرس که اعراف بهشت است. علت این که مثال گرسنه و سیر رو برای شما میاره و این تضاد رو ارائه میکنه به واسطه تاثیرگذاری زیادش روی ذهن من و شماست. میخواد شوکمون بکنه. حکایت همون مثالی است که گفت حکیم بلافاصله این غلام رو انداخت تو آب. از تعابیر شوکه کننده استفاده میکنه که تو ذهن من و شما بمونه همیشه. اینجا از زبان یک گرسنه با سیر صحبت میکنه. خب قاعدتاً از زبان کسی صحبت میکنه که از یک سری از نعمت‌ها محرومه و داره با کسی صحبت میکنه که این نعمت‌ها رو داره، میخواد بهش بفهمونه تو اصلا نمیفهمی چی داری. حکایت خیلی از ماست. وقتی شرایط ایستایی داریم داخل زندگیمون ممکنه بی‌تفاوت باشیم به چیزهایی که داریم و برای بقیه آرزوست. میگه ای سیر تو را نان جوین خوش ننماید. گرسنه به سیر نگاه میکنه، میگه ببین این نون جو اصلا برای تو نان جوین نانیست که از جو درست شده. میگه نون جو دیگه برای تو ارزش نداره که. غذای تو این نیست، اصلا برای تو لذت بخش نیست، جذابیتی برات نداره. در صورتی که معشوق من است آن که به نزدیک تو زشت است. در صورتی که همین نون جو رو من چون ندارم مثل محبوب و معشوق من میمونه، چیزی که به چشم تو نمیاد و برات زشته. حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف. اعراف به معنای برزخ هست. در احادیث و روایات هست جایی که انسان میمیره، بعد میره اول میره در برزخ تا حالا بعد تعیین تکلیف شه بره بهشت و جهنم و همین مسائلی که میدونید. میگه حوران بهشتی را دوزخ بود اعراف. میگه از اون حوریایی که داخل بهشت هستن، اگه راجع به در حقیقت اعراف یا برزخ صحبت بکنی، اونا داخل بهشتن و این وسط رو مثل جهنم میدونن. در صورتی که اگر بلند شی بری از اونایی که تو جهنم دارن میسوزن راجع به این برزخ صحبت بکنی، این برزخ رو مثل بهشت میدونن. داره مقایسه میکنه یک مفهوم واحد رو. میخواد بگه به یک ماهیت واحد میشه از دریچه های متفاوتی نگریست و اینکه شما از چه زاویه‌ای به این ماهیت نگاه میکنید بسیار بستگی داره به شرایطی که الان درش زیست میکنید. میخواد به شما بگه اگر با جهانبینی منطقی تری به یک ماهیت واحد نگاه بکنید، یعنی اگر درک بکنید شرایطی که درش زیست میکنید رو، بفهمید از چه دریچه‌ای دارید به اون ماهیت نگاه میکنید، احتمالاً تصمیم منطقی تری در رابطه با اون موضوع میگیرید و کمتر به خودتون آزار میرسونید. چون اگر دقت بکنید شرایطی که ما درش زیست میکنیم خواهش‌های ما از زندگی رو میسازن. علایقمون، سلایقمون و حتی آرزوهامون رو. ما اگر شرایط استیبلی داشته باشیم آرزوهامون بلندترن، دور و درازترن، آرزوهای بزرگتری داریم و اگر به شرایط خطرناکی نزدیک باشیم آرزوهامون تقلیل پیدا میکنن به مینیموم هایی که برای یک زندگی مورد نیاز هست. بنابراین خیلی بستگی داره که ما از چه زاویه‌ای به ماجرا نگاه میکنیم. و در بیت انتهایی میگه فرق است میان آن که یارش در بر با آن که دو چشم انتظارش بردر. درستم میگه فرق است بین دو نفری که یک نفرش
یارش در بره و در آغوششه با اونی که چشم انتظار به در نشسته، چشم دوخته به در تا یارش از در بیاد، خیلی فرق هست. اونی که یارش رو در آغوشش گرفته ممکنه قدر این لحظه آرامش بخشی که داره سپری میکنه رو ندونه. قدر این اتفاق رو اونی میدونه که چشم دوخته به در و یارش مدت هاست ازش دور شده. ماهی که بر خشک افتد قیمت بداند آب را. به همین دلیله اون موقع کسی که این یارش رو مدت هاست ندیده و چشم به در دوخته حاضر بره بشینه جلوی یارش و بگه دعایی گر نمیگویی به دشنامی عزیزم کن که گر تلخ است شیرین است از آن لب هر چه فرمایی. نمیخوای به من اظهار محبت کنی، نمیخوام، فوشم بده، ولی فقط یه چیزی از اون دهان بگو به من که من لذت ببرم. اما این حال رو اونی که یارش در آغوششه نداره. بگذاریم یه مثالی از زندگی خودم براتون بزنم. یه بار قصد سفر کردم، زمستون بود و مسیری هم که میخواستم برم در ارتفاعات بود. جاده‌ای که میخواستم ازش تردد بکنم شدیداً برفگیر بود. منم وسط زمستون داشتم میرفتم. وسایلمو جمع کردم گذاشتم تو صندوق عقب. کلی خورده ریز داشتم، 2 تا چمدونم داشتم، کاملا یادمه. گذاشتم تو صندوق عقب، راهی شدم. یه 3 ساعتی رانندگی کردم، رسیدم به نقاطی که اصلا شرایط جوی شدیداً نامساعد بود. باد شدیدی هم میومد. همونطور که داشتم میرفتم متوجه شدم که پنچر شده و زودم خونم به جوش میاد. یه ضربه‌ای به فرمون زدم با عصبانیت که الان وقتش بود. من وسط این باد و بوران و برف و گل بغل جاده اصلا چه شکلی پیاده شم. و یه لحظه داشتم به این فکر میکردم که من کلی وسیله تو صندوق عقب دارم و حالا جدای از این که نمیدونم اینا رو چه شکلی بیارم، کجا بذارم رو زمین، همه جا پر برف و خیسه، لاستیک زاپاسم زیر همه این وسایل بود، غالبا زیر پد بود توی صندوق عقب. با عصبانیت پیاده شدم، اومدم بیرون، تمام دکوراسیون به هم ریخت و رفتم پشت صندوق رو باز کردم. این وسایل یکی یکی میذاشتم بیرون و با عصبانیت غر میزدم تا همه رو خالی کردم. این پد رو دادم بالا، لاستیک زاپاسم در آوردم گذاشتم رو زمین، دیدم باد نداره. اصلا نزدیک 30-40 ثانیه حیرت زده به این لاستیک نگاه میکردم. اصلا نمیدونستم الان چه اتفاقی برام افتاده. الان شبیه بچه‌ای شده بودم که نصف شب یهو از خواب میپره، میفهمه یکی از اقوام تو بیمارستانه. به عنوان مثال پدر مادرش میگن تو یه دقیقه بشین، اونجا محیط مناسب نیست، بشین برای توی کارتون بذاریم یه دقیقه ما بریم به اون، یه ساعت بریم به اون سر بزنیم و برگردیم. و بلا فاصله پس از اینکه این پدر و مادر میرن، این بچه 4 ساله با این ترس میاد مقابله بکنه، میشینه جلو تلویزیون کارتونشو ببینه، اون موقع برقم بره. شبیه آدمی شده بودم که یک پازل 1000 تیکه رو چیده و رسیده صاف به تیکه وسط و نهاییش نگاه میکنه اون تیکه رو گم کرده. یعنی همینقدر حیرت زده شده بودم، اصلا نمیدونستم چی کارش باید بکنم. یه لحظه اومدم لب باز بکنم به شکوه که دهنم بست. یعنی به این نتیجه رسیدم از اینی هم که هست میدونه وخیم‌تر شه. یعنی ممکن بود غیر ممکن ترین اتفاق ممکن در لحظه برای من رخ بده. یعنی به این نتیجه رسیده بودم من یه شکایت دیگه بکنم، یه شهاب سنگی که از بغل زمین خیلی تفننی داشت رد میشد، بلافاصله تصمیم میگیره ورود بکنه به جو و پس از ورود به جو صاف میومد میخورد تو ماشین من. مخلص کلام، خیلی طولانیش نکنم. سعدی نمیخواد به شما بگه صرفاً قناعت بکنید به شرایطی که دارید و به دنبال بهبود شرایط نباشید. منم نمیخوام این رو بگم. اینکه شما صرف قناعت بکنید به شرایطی که درش زیست میکنید میل به پیشرفت رو از شما میگیره. حرف این نیست. سعدی میخواد به شما بگه اگر میل به پیشرفت هم دارید، اون به کنار، قدر شرایطی که الان درش زیست میکنید رو بدونید. چون ممکنه مجبور شید از دریچه‌ای به همین شرایط نگاه بکنید که داشته های الانتون تبدیل به آرزوی اون زمانتون بشه. بنابراین این باعث میشه که با نگاه منطقی تری به زیستی که دارید نگاه بکنید و اگر هم دلتون پیشرفت میخواد و برنامه‌ای براش دارید، قدم‌های منطقی براش بردارید و هر لحظه هر قدمی رو که برداشتید و بهش رسیدید، قدر اون لحظه‌ای که اون قدم رو سالم برداشتید و به سلامت رسیدید رو بدونید. همه اون کارهایی که باید بکنید رو یادتون نره. کامنت، لایک، سابسکرایب، این صحبت‌ها، شبکه‌های اجتماعیمون که لیستش در دیسکریپشن هست، مخصوصا اینستاگراممون رو فالو بکنید. اگر داخل ایران هستید قصد همیاری با ما دارید، لینک آیدی پی، خارج از ایران هستید لینک پیپل. توی پست بعدی هم ببینمتون. به سلامت.